سوارکاری شروع شده. تو نمیای علی؟ نه تو برو. خدا قوت، امروز باید دست از کار بکشی. چرا؟ تو که سوارکاری دست همه بهتره، برو شرکت کن، شاید یه اسب بردی. پدر بزرگ، من که اسب ندارم، با چی برم شرکت کنم؟ اون با من، شاید یکی از اسب افتاد، اون وقت تو بپر رو اسبشو برو، بریم پسر. حواستو جمع کن، تا یکیشون افتاد تو به پر سوار اسب بشو. اگه بتونی یه اسب ببری درسمون بخونه. پاشو برو، برو سوار شو، ببینم چی کار میکنی. سلام. سلام پسرم. مژده بده مادر جون، مژده. چی شده؟ انشالله خیره. امروز تو جشن سوارکاری شرکت کردم، یه اسب جایزه گرفتم. راست میگی؟ مبارک باشه. ولی میترسم این اسب مثل اون گاو فارسلی به زور ازمون بیاد. دیدی پدر؟ آه پسرم، خیلی خوشحال شدم. انشالله به همه آرزوات برسی، حتی صاحب زمینم بشی. چرا نرسه؟ جمونه، کار میکنه، به آرزوهاش هم میره. علی به ما چالک کرد. اصلا این پسرا از سواری از کجا یاد گرفته بود؟ یه هم وسط مرکز صف شد، حتی برداشت رفت. آره، خیلی حقه بازه. میگم معلوم نی باباش کی بوده. حتما از دیر بوته به عمل اومده. آه
میخواد با ما سرشاخ شه، ولی ما انقدر جربازه داریم که افتی هم داره بر بیاد. یواش ببینم ترسو چرا پشت سر حرف بزنه. اگه مردین تو روم بگی از دلائی ترسو یا لگورتو نگاه کنی. مادر چرا نمیگی پدرم کی بوده؟ درست 22 سال پیش نزدیک ده ما جنگ سختی شد. یکی از سربازای شاه که زخمی شده بود به ما پناه آورد. بعد از اینکه خوب شد عاشق من شد و منو عقد کرد. عزیزم آجا جلال تو بالاخره تصمیم گرفتی بری؟ مجبورم برم، باید هر چه زودتر به سپاه شاه ملحق بشم. به محض اینکه جنگ تموم شد برمیگردم و تو رو با خودم میبرم. سعی کن خیلی زود برگردی عزیزم، منم دلم برات تنگ میشه. بیا این گردن بندو بگیر، وقتی بچه‌مون به دنیا اومد بنداز گردنش، چه دختر باشه چه پسر فرقی نمی‌کنه. اما قبل از اینکه برگرده دشمن به بهمون حمله کرد. من و پدر بزرگت فرار کردیم. دیگه خبری از پدرت ندارم، اما دلم گواهی میده که اون زنده است و یه روز دوباره به هم دیگه میرسیم. بازم سوارای طغرل اومدن مردم رو غارت کنن. خواب راحت ها از ما سلب کردن. داشت دزدی غارت ها آدم کشی. شما که همه چیز ما رو غارت کردین دیگه چی میخواید؟ حالا اقا پولدار شدی که از اینه در خونه دا بیشن بچه بچه کن کردن بچه بچه میرشن بده شیفن شما یک ساله که خراش ندادین، هر روز یه بهانه میارین. به فرمان امیر باید خراشتون رو بدین. ولشون کن، خداوند قادر به خودش. تقاس ما مردم بی گناه از این سنگ دلم میگیره. بذار بذار بیا علی، بیا پدر زخمی شده. بیا اون بی رحمم رو کشته، ما خیلی زنیم. سعی کن با اونا در نگفتی، اونا به هیچ کس نگفتی. خداوندگارا او را بیامرز، خداوندگارا روح اون مرحوم را قرین آموزش و رحمت کن. راحت بخواب پدر بزرگ، مطمئن باش تا آخرین نفس برای گرفتن انتقام خون تو با این ظالمای خدا نشناس مبارزه میکنم. مطمئن باش هیچ قدرتی نمیتونه من از این کار منصرف بکنه. مادر بیا بریم، دیگه اینجا جای ما نیست. کجا بریم؟ بریم دنبال سرنوشت خودمون مادر.
حالا بچه ها به جنبه بفرمایی قدم تو رو چش خوش اومدی بیا مادر متشکرم خب مادر دیگه نزدیک نیشابوریم مثل اینکه اینجا زیاد جای تمیزی نیست اب نداره یه شب که هزار شب نمیشه خب پس امشب اینجا اتراق میکنیم فردا میریم تو شهر موافقی؟ باشه پسرم این شهر باید خیلی شلوغ باشه همه جور آدمی توش پیدا میشه مواظب خودت باش باشه مادر پشیمون میشینم آهای مردم میخوری مادر بیاین تماشا خیلی درسته ایوان نا خوشمزه بیاین بزرگترین معرکه گیر شرق و تماشا کنیم منم که سر بیبرم بیبریم اونجا منم که آدم قیب بیکنم منم که دیب خالی میکنم تماشا کنید اول هر کار که میکنی بگو بسم الله تا جمله گناهان تو بخشد الله تا جل به تنت هست همین را برگو لا حول ولا قوت الا بالله خوب تماشا کنید بخوام یه چشمه تمیز وسط و مازی کنم یه جوان زرنگ بخوام بیاد جلو بیان جوان زرنگ بیا جلو بیدم بله بگو ببینم اسمت چیه مرسد حسین ببینم خیلی زرنگی البته سر قاب پلو قل شما آقا موقع کار کردم شما آقا جون میدی واسه کار من دلم میخواد خوب تماشا کنی چشم بندی نیست آها این یه قوطی خالی این ورش خالی با این ورش هم با آها ببینی این هم در قوطیه آها بگی بینم این درش هم تو بگی خوب این یه توپه اینجا یه قایم کنیم پیدا اینجا بذاریم پیدا کلگ یف بذاریم پیدا این ور بذاریم پیدا این ور پیدا دور ورش هم پیدا پس هر جایی بذاریم پیدا این یه دونه فانوسه جای توپ تو این فانوسه اما من توپو تو فانوس نمیذارم من این توپو بده منش بیرم میذارمش تو این قوطی خالی اینم یه دستبال هفت رنگ ساده این دستبال رو گله بکنه میذارمش تو قوطی اینو بگی اینو بده من آها دیگرش بیرم توپ بیا مرش دن تو با کن بیرم بندازشی تو بنداز این تو دیگه توف کن دیگه جمون بکنی این توپ بده منش بیرم حالا مونده دستبال هفتنگ حالا دستبال هفتنگ رو دوتا دون در بیارم این دوتا دستبال محکم به هم گره میزنیم دستبال بیا برو این هم دستبال هفتنگ دلم کن خجالت بکش شلوغ نکنید آقایو نفا میدم تو کی هستی؟ میخندی یک خنده‌ای به بزنه برو برو برو
نیشابوره. اون خیلی ما را اذیت کرده، آدم بیرحم و پرمدعیه. هر روز همین بساطو داری. گوش کن، من از فرزید خوشم اومد، حاضری شاگرد من بشی؟ آره، فقط یه جایی بده مادرم راحت زندگی کنه، هر کاری بگی حاضرم بکنه. خیلی خوب، من یه خونه دارم، هیچ کس هم ندارم. اگر بخوای تو مادرت میتونین بیاین پیش من زندگی بکنین، موافقین؟ آره برو بریم. خیلی خوب، بیا بریم، همین نزدیکی هست، بیا بریم. تمام زندگی ما از بین بردیم، بدبخت شده. باقی من باید هر روز مالیات بدم. بفرمایید، تعارف نکنید، بفرمایید. بیا مادر. بفرمایید. در کلبه ما رونق اگر نیست صفا هست، یک سفره اینو کوزه آب با دعوا. بفرمایید. چی کار کنیم؟ هیچی، همینجا میمونیم، جای بدی نیست مادر. این لوتی هم مرد خوبیه، زنده باشی لوتی. خواهش میکنم مادر. بفرمایید او اتاق خوبه مال شما. میدونی اول بپرس همسایت چیه تا بفهمیم ما یه لوتی خشک خالی نیستیم. بپرس همسایت چیه. خیلی خوب، همسایت چیه؟ خیام بزرگ، شاعر نامدار، منجم بیرقیب، که از کلامش در و گوهر میریزی بیرون. رفیق جونجونی منه، ساقیش از صبتاشو میکنه خونه منه. لوتی فدا چه رجو، من و علی و ساقی میریم دستوز عزت خیام. شما اینجا راحت باشید تا ما برگردیم. راحت هر جا میرین زود برگردیم پسرم. چشم مادر، زود برمیگردیم. برو بریم. بفرمان از این طرف. ببینم یه وقت حضرت خیام از اومدن من ناراحت نشه. نه بابا، اون درویشه. برو بریم. سلام. خیلی خوش آمدی، کم پیدا شدی لوتی. تو شهر چه خبر هست؟ از مرحمت حضرت خیام به دعاگویی مشغولم. تکش و معاونش تغرار هر روز به یک شکلی از مردم مالیات های جور و واجور بیگه. خب کاروبارت چطوره؟
ای میگذره. این جوان کیه؟ این اسمش علیه، پسر خیلی زرنگیه، اردم شاگرد خودم کردم که یه چیزی گیر هر دامون بیاد. آفرین، جوان برازنده ایه. بله. اما نباید تو کارهای خودت واردش کنی، آخه این لوتی تو کار سیاست هم هست. قربان، الان سال هاست که ما آسایش و امنیت نداریم. این طغرل و تکش زندگی ما را از بین بردن. هر روز به یه بهانه ده ما را غارت میکنن. عجب، عجب. پس اینطور که معلومه به مردم دهات هم رحم نمیکنن. نه خیر قربان. خب چطوره بریم تو شهر یه گردشی بکنیم؟ منم خیلی خسته هستم. علی بری. چه خبره؟ چیکارش داریم بیچاره رو؟ پول منو دزدیده، میخوام دستش قطع کنم. اصلا که مال مردم بیچاره رو میچاپی، باید گردنتو بزنی. این کارا به تو مربوط نیست. الان سزای این گستاخیتو بهت پس میدم. پس تو میدوزی میبری میده فقرا. دروغ نگو. یکی میدی، یکی میدی. بریم نشون میدی. خوش اومدی جوان مرد. اینجا پناهگاه دردمندان و ستم دیدگانه، کسانی که زندگی و هستشون غارت شده ولی دلشون پر از مهر وطنه. دیدی همه ما وطن پرستیم؟ از امروز این جوان رئیس همه ماست. ما همچی کسی رو میخوایم که حقمونو بگیره. بیا با هم دست برادری بدیم. قبول داری؟ آره قبول دارم. همه تون خوب گوش کنید، منم مثل شماها از دست این حاکم و طغرل خونکار رنج کشیدم. افرادشون پدر بزرگ منو جلوی چشمام کشتن. برادر منو کشتن. به اینجا تصمیم دارم انتقام بگیرم. انتقام. ظلم و جور دیگه باید تو این سرزمین به کلی ریشه کن بشه. امیدوارم به کمک شما مردم غیور و وطن پرست بتونم حق و عدالت رو به این مردم ستم دیده برگرد. موسیقی
بازم دارم بهت میگم فایده ای نداره ها. من خودم 100 دفعه رفتم شکایت کردم به جایی نرسیدم. این حاکم شکم گنده اصلا گوشش به کار نیست. خیلی خوب بابا، چند دفعه این حرفا رو من گفتی. حالا این دفعه رو من خاطر من بیبریم. میگم فایده ای نداره. حالا تو بیبریم شاید دار. صاحب کنید ببینم کجا رو افتادین. نفهمیدم رفی، حالا دیگه منو نمیشناسی؟ نه نمیشناسم. رفیق جونجونی حاکمو نمیشناسی؟ کی هست بابا؟ تمام شهر منو میشناسه. من نمیشناسم. گوش کن، این جوونی که ببینی پسرخاله جونجونی حاکمه. تازه از اصفهان اومده، خبر خیلی خوش واسه حاکم آوردیم. مرگ من راست. جون تو ببینی، سفارش تو هم میکنم. گروه رو واکن ما بریم. با حضرت حاکم کار دارن، راه رو باز کنید. برم تو قربان. بفرمایید. آفرین، راستی میرزا سلیمان، بگو ببینم مزنه طلا تو بازار چنده؟ قربان خاک پای امیر بزرگوار، مسقالی دو درهم. دو درهم؟ البته برای شما تخفیف کلی قائل میشم. خوشم اومد. آفرین، آفرین. ضمناً مقداری طلای ناب از سمرقند برام رسیده که اگر اجازه بفرمایید تقدیم حضورش. طلا چه خوبه، بفرست بفرست. بسیار خوب سلیمان، طلا به جای خودش، اما یادت باشه نزولای کز مردم میگیری دو ثلثش مال منه. البته قربان، یادت نره. البته حضرت امین، البته اطاعت میشه. قربان خاک پای امیر بزرگوار، من هر چی دارم متعلق به شما. معلومه این جواهر فروش نزولخانه باید خدمتش رسید. خب تو قلجان چقدر طلا از سمرقند برای ما میرسه؟ در حدود 3 بار شطور حضرت امیر. خیلی خوبه، خیلی خوبه. پس ترتیبی بده تا هفته دیگه سوارانت برن همشو بردارن بیارن. اطاعت میشه قربان. آفرین. قربان این طغرل اوامر شما رو خیلی خوب اطاعت میکنه. میدونم. آفرین، آفرین پسرم. همتون گوش کنین. این طغرل داماد منه. اطاعت قربان. خب شما چی میگین؟ قربان من آرزم از امیر طغرل شکایت دارم. آدمای اون تمام دارایی منو غارت کردن. نفهمیدم به چه جرأت اینقدر گستاخ شدی که به داماد آینده من جسارت کنی؟ ببرین سرشو رو بزنی. والله ما بیگناهیم، به خدا کاری نداریم. ببرین سر بچه‌های ما رو رحم کنیم. ما اومدیم اینجا دیگه کاری نداریم. داد بیدادی یارو سلاخه. شما چی کار دارین؟ تو بگو. هیچی قربان، در باز بود اومدیم یه احوالی از تو بپرسیم. کردیم برین گم شین مگه اینجا چه بیلا؟ کلا بیلا. میریم گم بشیم. قربان، رفتیم گم بشیم. قربان بالاخره نگفتید حالتون خوبه یا نه؟ بریم به جهنم. چش قربان، چش. بله بریم به جهنم. وای سادم. رفت. چه خبر است؟ بودو. بودو چی شد؟ سفارش ما رو کردی؟ آره گفتم دارت بزنم. بها عجب حاکم بی بخاری. حالا دیدی بهت نگفتم فایده ای نداره؟ آره راست گفتی، حق با تو بود. با این یارو نمیشه کنار اومد، حرف حساب سرش نمیشه. بهتر همون نقشه که گفتی عملی کن. علی از همه بهتر همونه. گوش کنی چی میگم، باید اول حساب نزول خورای شهر رو رسید. معمولا پولای کلون پیش اونه. فهمیدی؟ گوش کن علی، با این کارا کار دست اومیدی ها. نه از خاطر جمع باشه، اول از همه از خزانه دار خود حاکم شروع. خب پس قرارمون امشب خونه خزانه دار حاکم. Thank you.
من باور نمیکرد این تو بدن مرشد بیفته تو این خانوم. چشمندی نیست، شما با بزرگترین یوتی مشرق زمین طرفید. حالا هر کی هر چه از وسعش میرسه بندازه تو این کلا. حق برکت بده مولا جلوت بده. تو چه میگم؟ اگه دیر بشه بازار میبنده، باید بریم سراغ جواهر. آره بریم بریم. نگاه کنین گوش کن پلو، تو شیش هفته زنجی فرکو مال بر میگردی. خودو خودو بیا ببرید. آقایان ارزون میدم. آقا میدم ارزون تر نمیدی. هر بکاری آجدی من یه بگم از اینجا بخنیم شد اینجا بزارو. بیایید ببرید آقایون. یه کمکی هم به من آجدی نداره. ببره درویش کمک کنی. اگه هیچ بره این بره این بره ارزون کردم آقایون. او استخون دیر من چکا میکنه آقایون؟ من ارزونش کردم. دستبندای طلا، انگشترای فیروزه، گردنبندای مروارید، مروارید قلطان. بیاد ببرید آقایون. ببر آقا ارزون میدم. آقا بیاد ببرید آقایون. ارزونش کردم آقا. اینم حالا روی شد چطور رو خون شده یه جوالا. یه کمکی هم به من آجه دیدی. برین دنبال کارتون خجالت بکشین. آخه چرا دست از سرم بر نمیدارین؟ ده برین دیگه ده برین. پس در رایدار ارزونش کرده. ارزونش کرده. یالا بچه لالی به جان همتون خوب تماشا کنید. چهار چشمی مواظب باشید. این یک قوطی خالیه. این برش سوراخ، این برش هم سوراخ. این توپ با که میبینید میداری بشین تو. حالا خوب چشاتون رو با کنید. ببینید تو این دستم هیچ چی نیست. این دست هم چی چی؟ حالا تو پا تایی میکنم. قیبش کردم. حالا تو توپه واسه تون بازی میکنم. خود تماشا کنید. بای خدا تو بابا عجب کلکی هستی تو. نفس که هر چی ارده داری بیاد وسط میدون. امروز خودم با طرفم. بگرد تا بگردی. کجا؟ نمیشه. مگه تو انضباط سرت نمیشه؟ چرا؟ خب اگه سرت میشه بگو اینام برای چی جلو منو میگیری؟ مگه من موافقت نیستم؟ وقتی موافق اومد احترام میذاری درواز میکنی بری. فهمیدی؟ بسیار خب، حالا که شناختی من موافقت هم بگو ببینم کجا میشه رفت این چیز گاهبه اسمشیم؟ فهمیدم، گرشی چپ در چهارم رو در چهارم. بسیار خب، حالا بگو ببینم اتاق حاکم کجاست؟ اونم در چهارم اونجا از این طرف. بس اونم در چهارمه. آفرین. باری کلا این چیه؟ شکمه چرا زدی؟ مالی مفتی خون بار بای این دستمان چه به خودت آویزین کردی؟ تو باید یه خود بوده ایلاغه شیف همیدی؟ خودو یک دو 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 چرا باش داری؟ چرا خودا؟ یالا باید تنکو تنبال دو یک دو یک دو یک دو یک دو یک دو شما هم برستین خود این پاکن واسه یالا بینم قربان، همون طوری که دستور دادین فردا خودم همراه قافله طلاها میرم. راه ناامنه، یه دو سوار همراه ببر. اگه سوارا رو ببرم ممکنه مورد سوء زن واقع بشم. خیلی خوب، حتی صلاح میدونی عمل بکن. ضمناً مواظب باش خبر رسیدن طلاها به گوش کسی نرسه. نمیخوام به گوش سلطان و خواجه نظام الملک برسه، چون مورد بازخواست قرار میگیرم. برو اگر طلاها رو سالم برسونی حتما دخترمو بهت میدم. باعث افتخار چاکره. تو همیشه به من وفادار بودی. میخوام ببینم این دفعه چی کار میکنی. آره
تون نخورید. همه تون در محاصره این. این طلاها مال مردم بیچاره است که به شوره بشه. اگه میخواین زنده بمونین باید طلاها رو بدین و گورتون رو گم کنین. او تکش دار ندار مردم بیچاره رو غارت کردین. ولی از حالا دیگه با من طرفین. یالا لالی طلاها رو برده بریم. تا ما از اینجا دور نشدیم حق ندارین حرکت کنین. بریم بچه ها. یالا لالی طلاهای نازنینمو دزدیدن. طلاهامو دزدیدن. هر طور شده پیداش میکنم قربان. تمامش تقصیر توه. بی ارزه بی لیاقت. تو نتونستی از عهده چند تا راه زن بر بیای. اون وقت توقع داری که من دخترمو بدم به تو؟ اصلا میدونی من دخترمو مخصوصا به تو یکی نمیدم. قربانت کرد. بسیار خوب خواهیم دید. سلام مادر. سلام پسرم. اینا چیه؟ بیا تا بهت بگم. چی بینجا؟ نگفتی اینا چیه؟ گوش کن مادر، این طلاهای طغروله، دستت سپرده. هر وقت ما بهشون احتیاجی داشتیم میایم سراغشون. پسرم این کارا عاقبت نداره. بالاخره جونتو سر این کارا به خطر میندازی. میدونی مادر جون، ما میخوایم انتقام خودمون از طغرول و تکش بدجنس بگیریم. با این طلاها میخوایم اسلحه بخریم. به هر صورت هر جا میری مراقب خودت باش پسرم. خیالت راحت باشه. پس همشون برمیاد. وای خانم این چه حرفی؟ من هر طور شده یه دفعه دیگه میخوام اون جوون رو ببینم. بهت قول میدم پدرم موضوع رو نفهمه. آخه زرین دخت تو نامزد امیر طغرلی چی کار کنم؟ به خدا اگه بفهمه روزگار منو سیاه میکنه. اصلا میدونی چی؟ بگو تو دختر امیر تکش هستی و منم ندیمه ی تو هستم. به خدا طغرل منو میکشه. تو بیا من هرچی پول و جواهر دارم میدم به تو. آره بخواب یه چشمت که براتون بازی کنم. خب تماشا کنید. چشمندی نیست، شعبده بازیه. آره بخواب این توپ با قوطی رو وسط رو غیب کنم. کدومت بودین گفتین هی؟ ببینم اون جوانی که اون روز تو معرکه تو دعوا میکرد کجا؟ حالا اون چچه رو میگی؟ نه اون خوشگیلی. علی میگی؟ آره همونه میگم. اگر نشونش بدم چیزی میدی ماته نه گوگولی بگولی. خیلی خوب برین الان میاد. سلام علیکم. اجازه میفرمایید افتخار میزبانی امشب با من باشه قربان. من می حروم نمیخورم علی. پولت حلاله؟ بله مطمئن باشید که پولم حلال حلاله قربان. بسیار خوب پس یک کوزه می بیار تا نوش کنیم. دب که حالا تایفیف تو معلوم میکنه. میترسی خوش کنه آمد باش میترسی مرگ تو. شما سرگونه ما میخواییم. آقا نیمه شما با این دوستان صحبت نشید. سلام بلیستو شکار به توز دادیم. خوش تو رئیس دوسته هستی؟ بانوی من تمام تقصیر رو به گردن اینه. شما کی هستی؟ من ندیمه ایشونم. ایشونم زرین دخت دختر امیر تکشه. ندیمه ای که از دختر حاکم خوشگل تره. علی حالا دیدی من چقدر خوش سلیقم. ببین جفتشون مثل ما میمونن. هیچ میدونی اگه پدرم به فهم ما رو آوردین اینجا چی به روزت میاره؟ دوست سر گردنه؟ کارایی که پدرت میکنه به ما نسبت نده. ما دوست نیستیم بلکه شب و روز جونمونو به خطر میندازیم تا بتونیم مردم زحمت کش و بدبخت این شهر رو از دست ظلم و ستم تکش و طغرل نجات بدیم. این باور نکردنی. یه مش دزد و غارتگر دختر امیر تکش حاکم نیشابور رو میارن اینجا و اینطور باهاش رفتار میکنن. اگه منظورتون پول و جواهراته پس برا چی ما رو زندونی کردین؟ نمیفهمم آخه منظورتون از این کارا چیه؟ تا رئیسشونی چرا نمیگی ما رو آزاد بکنن؟ بانوی من خواهش میکنم آروم باشی. لوتی صد دفعه بهت گفتم از این کارا نکن. حالا برای اینکه بهتون ثابت بشه ما نظری به زن و بچه مردم نداریم حتی اگه دختر تکش هم باشین آزادتون میکنم. منم از امیر خواهش میکنم شما رو ببخشه. علی چی داری میگی؟ مگه تو دیوونه شدی؟ اگه اینا رو ببری پیش حاکم که همم رو دستگیر میکنن. علی یه موی کنیزی مثل این میارده به ده تا دختر حاکم. خودمونیم کنیزه خیلی از دختر حاکم خوشگلتره. فقط فرق که این دوتا با هم داره اینه که این سنگین وزنه این مجاز وزنه. خدا یه پولی برسون ما این سنگ.
برای اینکه از دست این مرد که هیچ سالم در این فعلا میبرم تو خونه خودم تا بعد یه فکر بکنم. بری جفر. خاک پر شما مردی؟ آخه به شما میشه گفت و با هزار زحمت چی کاره به این تمیزی به تور بزنم؟ او عدس ما به آب ببره چون رئیسه؟ اون رئیس اختیار ما دست اونه. خلاصه فکر فرار به سرتون نزنه که بچه ها دور تا دور خونه رو مواظبن. سلام مادر. سلام پسرم. دوتا مهمون با سال بازم. قدمتون روی چشم. مهمون حبیب خداست. بفرمایی خواهش میکنم. این دوتا دست سپرده مادر. دلم میخواد خیلی خوب ازشون مواظبت کنیم. ما نمیخوایم ازمون مواظبت بکنیم. منو ببر پیش بابام. گفتم که بهت پاداش خوبی میده. یالا جون. منم گفتم که پاداش باباتو نمیخوام. بابا. پسرم گفتی این خانوما کی هستن؟ این دختر حاکمه. گامبوه. این باباشه. یه خودم چیز میزداره. این یکی هم ندیمشه، یه زبون داره درست از اینجا تا جاده زرین سمرقند، خیلی حرف میزنه. روز روشن آدمو میدونسته، اون وقت میگن حرف نزن. خب مادر، مواظبشون باش، من باید برم، برمیگم. کجا؟ ما را آوردی اینجا، خودت میخوای بری؟ چطور؟ بریم. بریم. نگاه کنی، رنگشون پریده، حتما خیلی گرست نشونه، من برم برشون قضا بیارم. آره برو. این خانم کی باشه؟ اون ساقی خیام دخترم. بیا بریم. ترس اینجا کسی کاری بهتون نداره. بابا بیرون چی کشید؟ به به علی خان خوش آمدی بیتر مان. به من نگو علی خان، اسم من علیه. هر کی بیشتر پول بده واسه ما خانه، تو چه طلا میدی خانه خانه. خیلی خوب، لوتی کجا؟ حالا رفتم گوشه نشسته خیلی پچه. چیه چرا وقت تلخه؟ پسر میگم ما به هزار جور کلک اون دخترها رو به چنگ آوردیم، جون خودمون به خطر انداختیم، وقت ما تو مثلا فرارشون دادیم. دماغت سوخت ها؟ اصلا میدونی چی علی؟ سهم من از طلا خشکه بده، خودم میدونم چیکار کنم. چیکار باید بکنی؟ طلا رو به عنوان جهاز میدم با حاکم، دخترش میدونم مال من. مردم نیشابور بدانید آگاه باشید، زرین دخت دختر عزیز امیر ساکش از دیروز ناپدید شده. هر کس نشانی از او به دارالحکومه بدهد 50,000 سکه طلا پاداش میگیرد. حاکم جایزه گرفته واسه دختره 50 سکه. خب ببینم حالا چیکار میکنی؟ لابد از این 50,000 سکه طلا میخوای بگذره ها؟ نه، پول حاکم حلال حلاله، چون همش از مردم بدبخت گرفته، مال خود مردم. بریم پیش حاکم. نه صبر کن، اگه بریم پیش حاکم و بگیم دخترشو پس میدیم، همه اونو دستگیر میکنیم. آخه پسی؟ باید نقشه کشید. اوه الهی که قربونه، چی بگه؟ چه بگو دیگه؟ چی بگه؟ چی بگو؟ با من راه بیاد. جستای نامو من آیالتو نکشم. بگو فورا ببرنشون قصر را کرد. ماشه ایتی؟ یلا چشم چشم حالا بی بای بشو بیه جلو ببینم. عجب برشی دسترم. حضرت حاکم بگو دخترشو پیدا کردیم و بردیم. با فرمه گیری تو بلوی یلا بذاری روشه جا بذار بیا ببینم تو پاله کدو بتونی بیورده بیلیاغتا
اگه خبری از دخترم نشه و یا پیداش نکنین همه تو رو به دست جلاد میسپرم. حالا دیگه کار به جایی رسیده که یه دد راستن وضع شهر رو به هم میریزن. اگه سلطان ملک شاه بفهمه اون وقتی که پایه های حکومت من متزلزل میشه. قربان مشت بگی دخترتون پیدا شدی. کو کجاست؟ پیش منه. زود دخترمو بیار. دیگه نزدیک از قصه دیوونه بشم. اطاعت میشه قربان، ولی میدونین اول پول بعد پول بخواد. پول خیلی خوب، زود بیارش. اینقدر مول نخور قربون شکل ماهد دارم. اینجا خود مواظبش باشه. گوش کن، برو سر این یارو رو گرم کن. خیلی خوب، شما هم همیتون رو. ببینم تو سر گل کاشتی؟ آره؟ بیا یه گل قشنگی از اون سر در بیار خودت حد کنی. ببین اینها این گل تو کلیمه بود. آره جور تو خوبه میری. از کجاست؟ بفرمی قربان. اینم دخترتو. دخترم. چی شد؟ دختر عزیزم، الحمدلله که نجات پیدا کردی. باید از این جوان مرد تشکر بکنم. خدمتگزاری امیر باعث افتخار منه. آفرین جوان، آفرین. پدر، من در وضع بدی نبودم. یه جوان خیلی خوب و شجاع و با ادب که رئیس راهزنا بود از من نگهداری کرد. آه پدر جون، چقدر دوست داشتنی بود. چی؟ یعنی میخوای بگی از راهزنا راضی هستی؟ اونا دشمنای من. های های قلب اینقدر ناراحت نشیم بابا. دخترایی که در ناز نعمت زندگی میکنن عشقشون زود گذره. اگه اون دوزرم دوست داشته باشه بازم هواییه. بس دیگه خبشو کتابی هم شما دیگه خودتون ناراحت نکنیم. از قرار تو قصر تکش عشقا خیلی قزم خوب تکیه مینه. جوان مرد گوش کن، تو دختر عزیز منو نجات دادی. میبینم که پسر باهوش و بطلگوی هم هستی. اگه میل داشته باشی تو رو به ریاست نگهبانان قصرم تعیین کنم. خب جوان مرد، با این هوشی که داری میتونی علی رئیس دوزا رو دستگیر کنی؟ اگه حضرت امیر هم بفرمایند دو روزه دو ترونش میرسم در منزل. تو میپس میپس بگیر. نه یعنی که سیبیلش بافری بود. الان میرم بشیر نجاتش میده.
لالی نونمون تو روغنه. برمهج عرب دهیدیم. لالی دیدی چه نقشه کشتن؟ کیف کردی؟ علی گوش کنین چه میگم؟ بندازینش تو زندون خصوصی قلعه تا من خودم زیر شکنجه بکشمش. سب کن ببینم علی، علی کجا میبرینش؟ وایسی دو تو کلمه باش حرف بزنم. حالا چیکار کنم؟ پسره رو بی خودی بردن این زندون؟ بده چی میگی؟ عجب اوگو عجب بعد نگفتی بریم اینه؟ نتو خانم بشیر خانه آوردم. خیلی خوش اومدین بشیر خان. من میدونم که تو ستره رو دوست داری. آره میدونم خیلی دوستش داری. وای خانم چه حرفا. اگه بشیر خان منو دوست داشت که زبونش رو تکون میداد دیگه. من حاضرم جونم و فدای ستاره خانوم بکنم. اگه هرچی میگم انجام بدی اون وقت منم دستتو میذارم تو دست ستاره. هرچی بگین حاضرم خانوم. میدونی بشیر خان اون جوانی که منو آورد به پدرم تحویل داد خیلی جوان پاک و خوبیه. بیچاره رو بی خود به زندان انداختن. باید هر طور شده نجاتش بدیم. ولی خانم جون همه میگن که اون یه دوزه. نه جوان خوبیه. من خوب میشناسمش. خیلی نجیب و جوان مرده. بی گناه به زندان افتاد. حتما طغرل اونو میکشه. آره بیچاره جوان خوبیه. جون منم نجات داد. خب حالا چی کار کنم؟ اگه تو کمک کنی میتونیم نجاتش بدیم. البته که کمک میکنه خانم. خب با هم میریم زندون. هرچی میگم باید انجام بدی. قول میدی؟ قول میدم خانم. با چه خاطر شما؟ و به خاطر ستاره که دوستش داری. کنم قولی با من بشیر خان توی بفرما به برینده باور کن من بیگناه هم. گوش کن این نگهبانو گولش دادم حاضر شده کمک کنی تو رو نجات بدیم. بیا بازش کن. اطاعت سود باش دیگه. بده من گشتو میزنمت تا اسم توان هم دستت به من بگی. بهش نگفتی که اون علی راه زنم تو دست منه؟ بیا مشکول شو اینقدر بزنش تو به حرف بیاد. اول درمش میخوام بزنمت. باز یه دفت دیگه دو. خب حالا چطوره؟ خیلی به خودت مغرور بودی ها؟ میخواستی با من در بیافتی؟ اینقدر شکنجت میدم که مثل یک سگ جون بکنی. خیالم رو هم شد. بیا تو
تعظیم عرض میکنم بانوی من، حضرت امیر شما رو احضار کرد. وای خاک به سرمون شد، حالا چیکار کنیم؟ من فهمیده. بریم ببینیم پدرم چی میگه. بفرمایید. یا ببینم دختر. تقرول به من گزارش داده که تو اون پسرای راستن و فراری دادی. حرف بزن، شرم نمی کنی با دشمنان من همکاری می کنی؟ قربانی، من خبر دارم که دختر شما دلباخته ی علی راستن شده. به تو مربوط نیست. خاموش، دختره گستاخ. کارت به جایی رسیده که دشمن منو فرار میدی دختره احمق؟ پدر، اون دوست مردمه. اگه تو مردمو دوست داری باید اونم دوست داشته باشی. آنه ساکشو، دوست مردم. بله پدر، روزی که حضرت سلطان ملکشاه حکومت نیشابور رو به تو داد، جلوی من گفت که تو باید مردمو دوست داشته باشی. یعنی این مردم بدبخت رو دوست داشته باشانه؟ مسخره. اونا از دست تو و مامورین تو بدبخت شدن. پدر، تو خبر نداری همه مردم از دست این طغرل در عذابن. تو توی بارگاهت با یک مش چاپلوس طرف هستی، ولی خبر نداری همین روز است که حضرت سلطان تو رو از کار بندازه. کی منو از کار بندازه؟ الان برای حضرت سلطان قاصد بفرستم یه عده سپاهی به کمک من بفرسته تا تمام راهزنا و آشوبگرا رو نابود کنم. بگید قاصد بیاد. برو برو، حق نداری دیگه از اتاقت خارج بشی. برو برو برو. تا این ریشه ظلم رو قطع نکنم راحت نمیشه. حق با تو علی، ولی چرا از حضرت خیام کمک نمیگیری؟ اون میتونه کمکت کنه. نه، حضرت خیام این کارو نمیکنه. اون مشغول مطالعه نجوم و هندسه و شعر گفتنشه. علی راست میگه، ولی شنیدم آدم مهربونی. مهربون هست اما کارشو خیلی بیشتره. همه شهر دارم، همه شهر دارم دنبالت میگردم. بابا تو چی شهر به هم ریخته؟ خودت اینجا راحت تو خونه خیام بس نشسته، میدونه که جزی جورت نمی کنه اینجا بیا. بس چرا ما رو علاف کرده، دوره هم جمع کرده. کار تعریف کن ببینم چه خبره. از وقتی که دختر امیرون داد داده خودش هم زندانه کردم. تو چه این چیزا رو نمی فهمم. کجا زندانش کرده؟ تو اتاق خودش. نه، اون نباید به خاطر من زندانی میشد. باید هر طور شده کمکش کنیم.
حق داری بخندی. تو هیچ وقت به محبت های من جواب ندادی، همیشه منو کوچیک کردی. همینقدر که پدرم بی خودی تو رو بزرگ میکنه کافیه. زرین، من نمیخوام حرفایی بزنم که باعث رنجشت بشه. تو فقط یک کلمه بگو که منو دوست داری، اون وقت میبینی که. اون وقت چی میبینم؟ اون وقت هرچی بگی اطاعت میکنم. من هزار دفعه گفتم با مردم بد رفتاری نکن. مگه من چیکار کردم؟ همه یه زندان پر از مردمی هستن که تو ازشون به زور خراج گرفتی، همه را از هستی انداختی، همه از کارهای غیر انسانیت به سطوح اومدن. همین روز است که مردم به سلطان شکایت کنن. خاطر جمع باشه، پدرت برای سلطان قاصد فرستاد تا این اراذل رو از بین ببره. تو به مردمی که حق خودشونو میخوان میگی اراذل؟ آخه من چطور میتونم به آدمی که اصلا قلب نداره و انسانیت سرش نمیشه علاقه داشته باشم؟ من نیومدم اینجا که تو منو نصیحت بکنی. میخوام بدونم حاضری با من ازدواج بکنی یا نه. اگه حاضر باشی از گناهت میگذرم. کدوم گناه؟ همون که اون جوان غزل از زندان نجات دادی. تو به هر کی ظلم کنی من کمکش میکنم. سمین، من تو رو دوست دارم. برو پرشو، برو از اینجا بیرون. دیگه نمیخوام ریخته نحسه تو ببینم. اگه یه دفعه دیگه بیایی تو اتاق من خودم رو میکشم. خیلی خوب، هم دیگر رو میبینیم. حالا که تو تمام هوش و حواست پیش اون راه زنه، اونو جلوی چشمت میکشم. خدایا، منی رو به تو سپردم. حرفاتو با اون تغرال شنید. آخه چطور ممکنه تو دختری همچین پدری باشی؟ علی، تو من عوض کردی. از وقتی که تو رو شناختم زندگیم طوری دیگه ای شدی. منم دلم میخواد مثل تو با مردم باشم، به اونا کمک کنم. زرین، خوشحالم که این حرفا رو از دهن قشنگ تو میشنم. اومدم از تو تشکر کنم زرین. علی، من بیش تو شرمنده. ولی زرین، من وظیفه دیگه ای دارم، نمیتونم فقط به فکر خودم باشم. راستی علی، پدرم از سلطان تقاضای کمک کرده، همین امشب قاصدش حرکت میکنه. آی چه وضعیه، من دو ساعت که اینجا نشستم. من قاصد سلطان ملک شام. باز تو از تو اون برم، توت باش به حترش نکن. یه درچین بده تخته عمل بابا. آیا افتار باشی؟ با سلام قاصد ملکیات جانم. خب رفیق، که گفتی قاصد ملکیایی و میخوای بری استون ها؟ آره. ببینم چند وقتی که قاصدی؟ سالات. میتونی دست و بال ما رو تو بارگاه ملکشاه بند کنی؟ من بچه خیلی زرنگیم ها. مرگ دو، ببین چی میگم. اگه این کار رو واسه من درست بکنی ها، یه انعام خیلی خوبی پیش من داری. تو بله خب باشه یه فکری وسط میکنم. پس اول دارچینی تو بخور، بعد بسن فکر. پس حال من گو موش جونه. خب خدا حافظ قاصد ملکشاه. خدا حافظ. امر امر مطاع مبارک حضرت سلطان عادل جلال الدین ملک شاه سلجوقی. همگی ما در جانفشانی حاضریم. بسیار خوب خواجه نظام الملک، دیگه از کجاها گزارش رسیده؟ حاکم تبریز با اظهار عبودیت و چاکری گزارش داده که شهر در امن و امان و اهالی به دعاگویی ذات اقدس حضرت سلطان مشغولند. اینو بخوام ببینم. اطاعت قربان. قربان، نامه تکشه. تکش تقاضای کمک کرده. تکش چیه؟ همون طباخ سابقتون که سال گذشته به حکومت نیشابور منصوب کردین. بده ببینم.
این چی؟ این مزخرفات چیه؟ چقدر بدخط نمشته شده؟ بخوام ببینم. تقاضا کرده که راهزنها رو سرکوب کنه. زیرشم نوشته شده حضرت سلطان بداد ما مردم ستم دیده نیشابور برسید. از ظلم تکش جان همه به لبا. معنی این نامه چیه؟ و کام من به من دروغ میگن؟ مدت هاست که از این گزارش ها به من نرسیده بود. باید خودم برم و تحقیق کنم. اون وقت ممکنه کارا رو ظاهرا مرتب کنن. نه نه، ناشناس میرم. در هر صورت قصد بلخ و بخارا را داشتیم. ضمناً بعد نیز چند روزی هم در شهر نیشابور اتراق کنیم. راستی از عمر خیام چه خبر؟ تقویم جلالی را تمام کرده؟ حضرت سلطان به سلامت باد. در دارالعلم نظامیه نیشابور مشغول تکمیل تقویم جلالی است. به زودی آن را تمام می کنند. علاءالدین؟ بله قربان. خودت و چند نفر از سرداران سپاه با تجهیزات کافی آماده باشید. ما فردا قبل از سفید دم به طرف نیشابور حرکت می کنیم. بله قربان. با صفاییه خانه شابور یک منزل مونده. چادرها رو برپا کنید. علاءالدین بیا اینجا. بیادتیم تسلیمشین. مال و پولاتونو بدین. دفاعتون کاری نداریم. راستن های لعبتی قربان اجازه بفرمایید ادبش کنم. ساکت. ما به یک راهزنی مثل تو هرگز تسلیم نمیشیم. اشتباه میکنی. این جوانمرد راهزن نیست. اون علی رئیس ماست. اون پشت پناه بیچاره ها و فقراست. اون وطن پرسته. فقط به زورگوها ستم کنن راه نمیکنه. پس شما راهزن هستید و بر ضد سلطان ملکشاه قیام کردید. واقعا خیلی مسخره. ما بر ضد سلطان قیام نکردیم. ما فقط میخواییم به سلطان شکایت کنیم که ما را از دست این تکش و طغرال بیراه نجات بده. گوش کنیم. اگه تسلیم نشید مجبوریم به زور متوسل بشیم. خودتون شاهدین، ما خیال دعوا نداریم. بسیار خوب بسیار خوب. تسلیم میشیم. تسلیم میشیم ببینیم چی کار میکنیم. معلوم میشه تاجر عاقلی هستی. باید خیلی پول پله دار هستی. نه جوان، تو داری اشتباه میکنی. ما تسلیم نمیشیم. تو حتی داریم تو ما غارت کنی. یک شرط داری. ببینم قبول میکنی؟ اگه خواهشی داری بگو. گفتی بر ضد سلطان قیام نکرد. حاضر اینو ثابت کنی؟ حرف بزن. آره حاضریم ثابت کنیم. ما طرفدار سلطانیم و وطن پرست. واقعا شما ها مردمان عجیبی هستید. راستگلی میکنید اون وقت اسم خودتون میذارید وطن پرست؟ فردا ثابت میشه که حق با ماست. جناب یالا بچه ها آماده باشیم، برمیگردیم به پناهگاه. زودتر یالا. تو هم بابا بیا، امشب مهمون ما هستی. خب حالا امشب همینجا استراحت کن. فردا صبح کارای امیر تکشو بهت نشون میدم. من میخوام بدونم تو کی هستی و به چه دلیل اموال مردم رو غارت میکنی. و ببینم جوون، من نمیدونم تو چرا با این شدت و تا این حد. تا این حد چی؟ از تکش و توقل متنفر هستی. فراموش نکن که سلطان نمیتونه به درد دل تک تک افراد ملتش برسه. در هر صورت جوون مرد، من دلم میخواد از وضع زندگی شماها آگاه بشم. همه چیزو بدونم. شما خیال میکنید با غارت اموال مردم میتونید به هدفی که دارید برسید؟ ما با این پولا زندگی نمیکنیم. میخوایم اسلحه و افراد تهیه کنیم و به ظلم و بیدادگری تکش خاتمه بدیم. مگه تکش با شما چه کرده؟ چه کرده؟ اون با گرفتن خراج و آزار مردم بیچاره همه را از زندگی ساقط کرده. ما میخوایم امنیت و آزادی داشته باشیم. ببینم جوان مرد، تو این گردنبندم دزدیدی؟ نه، این یادگار خانواده من.
خوب رفیق، دیگه بهتره بخوابی، فردا صبح صحبت بکنم. عاقبت مخالفین امیر تکش و کسانی که خراج حکومت را ندارند. علت قیام ما این کارهای غیر انسانی. این مرد بیچاره یک دهقان زحمتکش بود. دیروز به دستور طغرل داماد آینده امیر تکش به دارش زده. حالا ما بعد از زن و بچهش نگهداری کنیم. تو تمام میدونهای شهر هر روز از این مناظر دیده میشه. حالا بهت ثابت شد که ما حق داریم. گوش کن علی، من میرم بساطمو جمع کنم. سر بازار منتظرم باش. خیلی سر بازار وایسا تا من بیام. بفرمایید. اینجا. سلام رئیس. سلام سلام. سلام. تو بغل خودم. سلام سلام. خوب دوست من، حالا تمام اسرارمونو برات فاش میکنم. اینجا پناهگاه ما. تمام اینا دلشون پر از کینه تکیش و همدستایی اونه. سلام علیکم. سلام سلام بچه. سلام سلام. خوش آمدید. حالت خوبه؟ آیدار باشی رئیس. ای شیطون، گوش کن، بابات رفته مسافرت، همین روزا برمیگرده. تو هم همینطور، یه وقت قصه نخوری. تو دختر خوب خودمی، خودم ازت نگهداری میکنم. هر چی خواستی فوری بیا به خودم. خب باریکلا دختر خوب. بخند دیگه. دار و ندارشون غارت شده. این بچه ها به خاطر حرص و طمع تکش یتیم شدن یا پدر و مادرشون تو زندون زیر شکنجه های طغرل دارن عذاب میکشن. حقیقتا تأثیر انگیزه، اصلا تصورشم نمی کردم. به خدا قسم با تمام قدرت و ثروتم در راه پیروزی شما ایستادگی می کنم. تو دیگه باید دست از راه زنی بکشی. حق با شما، هر چی پول بخوای در اختیارت میذارم. حالا فهمیدی که راه زنی ما به خاطر سیر کردن شکم صد تا زن و بچه گرسنه است. بیا بریم. بریم تا جای دیگر نشونه کنم. آدم های طغرلن، همیشه با مردم بی پناه همین معامله رو میکنن. اگه میل داریم بریم خونه ما با هم نهار بخوریم، همین نزدیکی. بسیار خوب علی. علادین بله، شما برید کاروان سرا سنج، خودم به موقع میفرستم. خیال راحت برید. بشه خودت برید. بفرمایید. مادر، مادر کجایی؟ بیا مهمون آوردم. بیا تو جمع مرد. خیلی ازت معذرت میخوام اگه خونه ما کوچیک و فقیرونه است. کلبه ما لیاقت تو رو نداره. به هر حال قدمت روی چشم. چیشی رو لیلی به لالاش میذاری؟ اثرش هم زیاده. کته بیه منو بخو. ها کته بیه گشت گدار. مادر، علی مادرت رفته بازار خرید. مهمون ما رو بود که گشت نشه و به هوای دستبخت مادرم آوردمش اینجا. بابا عجب روی داره. عیبی نداره. یه دنیا ازتون معذرت میخوام. تو خونه غذا نداریم. ایشالله یه وقت دیگه. خب بیری میخونه همتقی چیه چیزی میخوری بی که غذا نداره. ها؟ بب نگو. بفهم این داره. همچین آدم رو ورنداز بکنه. انگار جد آبادش سلطان بوده. ساقی. خب.
زرین رفت تو میخونه پلو علی، همشون اونجا جمع. بسر کردی اومد اینجا. درست. من بی خود اومدم، تو میای اینجا با این رقاصه ها خوش میگذرونی، خیال میکنی من بلد نیستم، حالا میبینی. زندون نجاتش داده میمیرم واسه هم دیگه. میرسکش بین عرازل و اوباش؟ به تو مربا اینقدر جسوس شده که با این دوز سرگردنه میای تو این محله کثیف؟ یا فوری از اینجا برو یا جلوی چشم این دوز رو میکشم. برو
گرفتی؟ مردمو با من مخالف کردی؟ این کافی نبود؟ مرا چشم طمع به دختر امیر تکش دوختی؟ اینطور میگم. بسیار خوب، ببینیم میسپارم دست جلاد تا همه بدونن که مخالفت با طغرل بزرگ چه مجازاتی داره. این دختر خوب میفهمه که با لاتا و بی سر و پا باشه بهتره تا با تو قارت کرده گیره. بذارینش چرا اول دوستی رو بدیم تکش بکنه. بیفت گلو، بیفت گلو بیفت گلو علی رو گرفتن بیفت گلو، بیفت گلو حرف بزن، چه بزن، چی شده ها؟ مادر علی رو گرفته چی؟ اون میدونستم این بالا سرش میاد، میدونستم این کارا پسرم رو بیچاره میکنه. بخو ببینم چی شده، کی اونو گرفتی؟ آدمای تو بروی بردیم سونو تو میخونه دستگیرش کرده، الان بردنش زندون. پسر نازنینم حتما میکشنه. مادی که من میدونم شاید بتونم اونو نجاتش بدم. چطوری؟ از پدرم خواهش میکنم از خونه اون بگذاری، حاضر میشم با طغرل عروسی کنه. دخترم خیال میکنی پدرتونو ببخشی؟ مادر جون همش تقصیر طغرل. من به شرطی باهاش عروسی میکنم که علی رو نجات بدم. دخترم تو خودتو بدبخت میکنی. خواهش میکنم به علی بگو من تا آخر عمر فراموشش نمیکنم. خدا بس مادر، شاید دیگه ما هرگز نتونیم هم دیگه رو ببینیم. نه دخترم، این چه حرفیه که میزنی؟ خدا بس مادر، به این سبون لحظت من حاضرم حتی جونم و فدای اون بکنم. بگو با تمام وجودم دوستش دارم. خدایا پسرم رو به تو میسپارم. این دو نفر رو ببرید زندان تا من جریان رو به امیر تکش گزارش بدم. اطاعت قربان. افراد حرکت به طرف زندان. بیا لوتی، ناراحت نباش، بیا. مادر علی اینجا؟ بله بفرمایید. من جلالم، 20 ساله که تو رو گم کرده بودم. چقدر دنبالت گشتم. آزر جلال، خدا رو شکر که پیدا کردم. جلال چه موقعی تو رو دیدم؟ دارن پسرمون علی رو میکشن، باید نجاتش بدی. پس علی پسر منه؟ آره، علی پسر من. اونو دستگیر کردم. باید زودتر نجاتش بدم. لری، تو برای اونجا مواظب باش کسی نیاد. برو برو لری، اون پاک پاک که مواظب باش. خودو نمیدونی چقدر انتظار تو کشیدم. دوست دارم عزیزم، الان خوشحالم که دوباره میبینمت. عشق تو باعث شد که من سالها منتظرت بشم. چه بدبختی و ناراحتی ها تموم شد. من هر دوتونو خوشبخت میکنم. آره آخر مطمئن باش عزیزم، من ناراحت پسرم بودم. میرم اونو نجاتش بدم، ممکنه تقل بدجنس یه وقت بلایی به سرش بیاره. خدا حافظ. الان با امید خدا میپسم دنبالت. منتظرم. بریم پولیس که اومد. بچه ها رو خبر کن بگو آماده باشن، امشب کاری سره میکنیم یا کشته میشیم. مجبی الانی اون پسرم کجا بودی؟ نمیدونی چقدر دل باپس بودم. دیدم چقدر دل باپس بودی. چی داری میگی؟ ساکت باش مادر، تو افتخار من بودی. خیال میکردم تو فرشته ای و جوانی تو به یاد پدرم گذروندی و فقط به فکر اون هستی. سب کن تا بهش بگی. میخوای بگی همه چیزی با چشمم دیدم؟ بس کن دیگه.
تو منو خود شدی. بهتر من تو زندگیت نباشم. سعادت تکمیل تر بشه. علی صبر کن. علی طرفدارانش حق داره. آره جلالدین. فرمانی که بهت گفتم آماده کردی؟ بله قربان، حاضره. ببینم. خوبه؟ اجازه بفرمایید ما هم همراه سلطان باشیم. نه، میخوام ناشناس برم که از وضع داخلی اونجا با خبر بشم. ممکنه به وجود مبارک آسیبی برسه قربان. اشکالی نداره. شما هم با من بیایید. بریم. کجا؟ من قاصدم از طرف سلطان برای امیر پیغامی بودم. فقط یک نفر میتونه بده. بسیار خوب، شما همینجا باشید. میکنم اگر از خون این جوان بگذاری هرچی بگی اطاعت میکنم. حتی حاضرم با طغرل عروسی بکنم. میخوام نکنی. پدر اگه قبول نکنی خودمو میکشم. این پسر دشمن منه، تمام گوشتای تن منو آب کرده، باید کشته بشه. فرمان حضرت سلطان کو؟ تو قاصد سلطان هستی؟ بله، فرمان حضرت سلطان. ادای احترامم بلد نیستی؟ قربان، جان، جان، داماد جان، تو قلن چیه؟ چه خبره؟ قربان، قاصدی از طرف حضرت سلطان جلال الدین ملک شاه اومده، فرمانی برای شما آورده، بفرمایید. فرمان؟ از ما به حاکم نیشابور تکش، به محض رسیدن این فرمان تمام زندانیان را از زندان بیرون بکش و منتظر تشریف فرمایی ما باش تا خودمان حضوراً قضاوت نماییم. سلطان جلال الدین ملک شاه سلجوقی. و از ما به خطر افتاده داماد جان، باید یه فکری کرد. قربان، به نظر من بهترین راه اینه که قبل از رسیدن سلطان جلال الدین به نیشابور تمام زندانیان رو بخوشیم و قاصد را هم تبع نیست کنیم. وقتی سلطان رسید از آمدن قاصد اظهار بی اطلاعی میکنیم. آفرین طغرل جان، فکر خوبیه. پس باید از تای گردن قاصد رو ببریم، گوش تا بناگوش. اطاعت. تو این کوپه در چند اومدی اینجا جاسوسی کنی؟ اومدی ما رو لابدی جاسوس پس؟ حیف از اون نون نمکی که با هم دیگه خوردیم و الا همینجا با یه ضربه نابودت بکرد. کن پسر تو بهت بشه. تو خجالت نکشیدی میخواستی به مادرم دست درازی کنی؟ اون باعث افتخار من بود. علی، به اون زن پداکار و وفادار تهمت نزن. اون همسر منه. بله، من پدر تو هستم. نه این غیر ممکن است. تو داری دروغ میگی. اون خیلی با شرف تر است. نه، تو چه پدری هستی که منو مادرمو ول کردی رفتی؟ اون منو با بدبختی بزرگ کرد. اون موقعی که تو در ناز و نعمت میغلطیدی اون منو با رنج و بدبختی بزرگ کرد. تو مرد نیستی و الا زن و بچه تو ول نمیکردی بری دنبال خوش گذاری. با پدرت اینطور حرف نزن. پدری که بعد از 20 سال سراغ زن و بچهشو بگیره پدر نیست. من همه جا رو دنبال تو اینجاشتم ولی از کو قاصد سلطان؟ راستن پس تو فرار کردی؟ این دفعه دیگه نمیتونی از سنگم در بری. بگیر علی. یا
تقدیر توه، تو علی رو عصبانی کردی. آخه مرد حسابی به مادر او چیز آدشی. خیلی بیا بیرون. اینجا این مرد بیا کجا؟ اما جا عقب باشم ناقص نگیم. دیوونه رو فوراً دستگیرش کنید. ببرینش. فردا دارش بزنید. مردم شریف نیشابور، همچون این جنایتکار سنگدل که اعمال او بر هیچ کس پوشیده نیست، به دار مجازات آویخته می شود. این دزد بی شرم با کارهای ظاهر فریب خود حضرت امیر سکش را ناراحت کرده و مانع از وصول باج و خراج شده. میل و اراده امیر بر این قرار گرفته شد که بدون قضاوت به دار آویخته شود تا باعث عبرت همه مردم شهر شده و دیگر کسی جرأت سرپیچی از اوامر امیر تکش را نکنند. چرا معطل این زودتر بکشینش بالا تا باعث عبرت سایرین بشه؟ دست نگه دارید! سلطان سلاطی از سلطان ابن سلطان رکن دوله جلال الدین سلطان ملک شاه سلجوقی. از کلو شکم دور شد. کور میشم و دور میشم. شمشیر بده من. فرزندان من، اولین وظیفه هر حکمران ایجاد وسایل آسایش مردم و برقراری امنیت. خبرهایی از ناراحتی شما و بدرفتاری تکش رو من رسید. شخصا آمدم تا حقایق را بفهمم. من همه چیزا میدانم و اعلام میکنم که علی بیگناهه و باید آزاد بشه. من با چشم خودم دیدم و با گوش خودم همه چیزا شنیدم. از سختگیری ها و ستمگری های تکش مطلع شدم. دیگر هیچ کس به شما ظلم نخواهد کرد. اینو بهتون اطمینان میدم. اگه جسارت کردم منو ببخشید خانم. سلطان بزرگ، اگه چنانچه تقصیری از من سر زده طلب بخشش میکنم. من تسلیم حضرت سلطانم. بلند شو بزنم.
این که تکش و طغرل را محاکمه کنند تا سزای جنایاتشان را ببینند. و علی، این جوان وطن پرست و فداکار که همیشه طرفدار حق و عدالت بوده، نه تنها آزاده بلکه فرمانروای این ایالت را هم به او می‌دهیم و از همه شما می‌خواهیم که از او اطاعت کنید. که فرمان روای این سرزمین رو به من دادید، اجازه بدید این شمشیر رو بشکن، چون حکومت بر دلها بالاتر و بهتر از حکومت با شمشیر. همه ی آرزوهای خودم بیا همسر عزیزم، من به پسرمون افتخار میکنم، اون از نسل شجاعانه. خواست سرنوشت این بود که ما از هم جدا بشیم و در چنین روزی به هم برسیم. خوشحالم پدر. حضرت سلطان، همونطوری که میدونی پسرمون زرین دختر تکش رو دوست داره. به این جهت میخوام ازت تقاضا کنم که با ازدواج اونا موافقت کنی. حتما مبارکه.